سلام تماشابینان گرامی. خلاصه خبرهای مهم 24 ایون تاجیکستان را از پایگاه خبری بامداد برایتان پیشکش میکنیم. شروع میکنیم از یک نگاه کوتاه به سرخط خبر مهم روز در این برنامه. این چه دهشت است! در ترسانزاده 4 جوان برای پول ریش مویسفید 88 ساله را کنده گرفتند. هلاکت باز یک ساکن اصفهان در جنگ اوکراین. 4 سال حکم زندان یک مهاجر تاجیک که 2 بار نامش را عوض کرده به روسیه رفت. یک شرکت اتریات از دبی در تاجیکستان کارگر می جوید. تغییرات کادری در رشته حقوق شناسی دانشگاه ملی. یک جوان و یک نورس انگام آببازی غرق شدند و اکنون تفصیلات خبرها. در شهر ترسانزاده یک جنایت مدهش روزنی را آشکار کردند. 4 جوان ساکن ترسانزاده سالهای تولد 3 نفرش 2000 و یکی دیگر 2002 شب 19 مارس سال 2022 شبانه با مقصد غارت برو نقاب کشیده چوب دستها در دست شبانه وارد منزل غفورف ستار 88 ساله شده این مویسفید ساکن جماعت رحمانوف را سخت شکنجه دادند و طلب کردند که پول و مالش را برآورده بدهد. مرکز مطبوعات وزارت کارهای داخله در یک گزارش ویژه در برنامه اخبار وزارت کارهای داخله گفت غارتگران را حرص و پول و مال چنان فرا گرفته بود که آنها به سن و سال مویسفید نگاه نکرده با طلب پول و طلا حتی ریش‌های او را کنده گرفتند. در نتیجه مویسفید سال تولدش 1934 بر اثر این عذاب و شکنجه جراحات وزنین برداشته در بیمارخانه از عالم چشم پوشید. وزارت کارهای داخله گفت در نتیجه چاره‌بینی‌های فوری و جستجویی با اتهام دست داشتن در این جنایت مدهش 2 نفر باباقلوف امید سال تولدش 2000 مجیدوف محمد رسول سال تولدش 2000 دستگیر کرده. 2 نفر دیگر رحیمبک عبدالامون سال تولدش 2000 میرزایف الهام جان سال تولدش 2002 تحت جستجو قرار داده شدند. همه گمانبران ساکنان ترسانزاده می باشند. در گزارش وزارت کارهای داخله باباقلوف امید به طور مفصل نقل کرد که چگونه وارد خانه مویسفید شده او را شکنجه دادند. او حتی لحظه را که برای ترساندن بابای ستاری ریش او را کندند نقل کرد. بنا به نقل امید باباقلوف و محمد رسول مجیدوف آنها در روی حولی به سر مویسفید با چوب دست زده او را از پای افت و سپس به حمام درآورده دست و پا و دهان او را با سکاش بستند و سپس خانه‌هایش را برای پول و طلا کوفتند. وقتی که آنها پول را پیدا نکرده به نزد مویسفید برگشته او را عذاب دادند تا که جای پول و مالش را نشان دهد. به این 2 جوان اکنون برای غارتگری و کشتار همچون جزا از 15 سال زندان تا حبس عمرباد تهدید میکند. باز یک شهروند تاجیکستان بر اثر حمله موشکی در یک قهوه‌خانه در شهر چوگوی ولایت خارکوف اوکراین کشته شد. رادیوی آزادی خبر داد که جسد ازمدین زیندین و 38 ساله را روز 23 ایون سال 2022 از زیر خرابه‌های قهوه‌خانه حمله شده بیرون آورده در یکی از قبرستان‌های خارکوف به خاک سپاریدند. در سفارت تاجیکستان در کیف خبر مرگ این شهروند تاجیکستان را تصدیق کرده گفتند که ازمدین زیندینوف 2 سال پیش از روسیه برای کار به اوکراین آمده بود. او کارهای گوناگون را اجرا میکرد و یک شغل انیق نداشت. قهوه‌خانه‌ای که او در آن بود در کنار راه جایگیر شده است. گفتند در سفارت تاجیکستان در اوکراین ازمدین زاده جماعت نوگلیم شهر اصفهان ولایت سوق بوده همسر و کودک داشته است. خارکوف از اول جنگ اینک 4 ماه باز از جانب نیروهای روسیه موشکباران می شود. شهر چوگیف از خارکوف تقریباً 40 کیلومتر و از مرز اوکراین با ولایت بلگراد روسیه نزدیک 70 کیلومتر دورتر جایگیر شده است. تا آغاز جنگ در اوکراین تقریباً نزدیک به 5000 شهروند تاجیکستان کار و زندگی میکردند که اکثرش علاقه این کشور را ترک کردند. تا امروز درباره علاقات حدود 20 شهروند تاجیکستان در جنگ روسیه با اوکراین خبرها به دست رسیدند. اکثر آنها نظامی‌هایند که به صورت قراردادی در صف نیروهای مسلح روسیه خدمت میکردند. تازه 2 هفته پیش جسد باز یک ساکن اصفهان را که در ارتش روسیه خدمت میکرد و به قول نزدیکانش در اوکراین کشته شد به تاجیکستان آوردند. پیوندان سلیمان خوجا نبیف 22 ساله از جماعت چلگزی شهر اصفهان گفتند جسد او را روز 8 ایون از سردخانه در ولایت رستوف گرفتند. شب 9 به 2 ایون جنازه این جوان تاجیک را از طریق خوجند برای گور و چوب به زادگاهش اصفهان بردند. برادر سلیمان خوجا میروش سولیوف گفت وقتی خبر مرگ برادرش را رسانیدند به سردخانه رستوف رفت و یک حال زور رو در آنجا دید. به سردخانه رفتیم بغیر از یک سرباز کسی دیگر به نزد ما نآمد. جسد را برای دارو کردن به آرامگاه رستوف بردیم. گفتن حق نداریم که
اون رو کشویم. این مرده ترمینال است. در سردخانه جسد خیلی زیاد بود. مردم رو مثل تربوز کوفته میگیری نقل کرد او. دادگاه شهر اوبنسک ولایت کالوگای روسیه یک شهروند تاجیکستان را به 7 سال زندان نظامش سنگین محکوم کرد. دادگاه او را بر اساس 2 ماده کودکس جنایتی روسیه 322 قسم 2 عبور غیر قانونی مرز روسیه و ماده 3 قسم 3 ماده 291 قسم 3 کوشش دادن پوره گناهگار شناخت. منبع این خبر ریاست تفتیشات ولایت کالوگ خبر داد که بعد ادای حکم زندانش این شهروند تاجیکستان از قلمرو روسیه اخراج خواهد شد. نظر خود مهاجر تاجیک دسترس نیست، ولی بنا به فرضیه تفتیشات و دادگاه او که در حدود ولایت کالوگ کار و زندگی میکرد سال 2016 از روسیه دیپورتاسیون شده بود و حقوق عبور مرز روسیه را نداشت. او 2 دفعه در سالهای 2017 و 2020 در کشور خودش نام و نسب و نام پدر و شناسنامه‌اش را عوض کرده با نام‌های نو و با شناسنامه نو به روسیه آمده است. ماه سال 2021 این نفر را در شهر اوبنسک کارمندان FSB دستگیر کردند. او هنگام بازداشت به کارمندان FSB همچون پوره 30,000 روبل دادنی شد تا که در عوض وی را دستگیر نکنند و سردیند. کارمندان FSB از گرفتن این پول دست کشیدند. گفته می شود در اطلاعیه مقامات تفتیشاتی ولایت کالوگا هر سال بیش از 1 میلیون نفر یا تقریبا نصف اهالی قابل کار تاجیکستان به جستجوی کار به روسیه می روند. پولهایی که آنها در اینجا کار می کنند منبع اساسی درآمد اکثر خانواده ها در تاجیکستان به شمار می رود و طبعا اخراج شدن و از حق ورود دوباره به روسیه محروم شدن هر مهاجر تاجیک به معنای از یک منبع مهم درآمدش محروم شدن دست کم یک عائله در تاجیکستان است. وقتهای آخر موج اخراج و زپریت از روسیه کمتر شده است، ولی چند سال پیش شماره مهاجران تاجیک در روی خطای سیاه روسیه از 300,000 نفر هم گذشته بود. برخی آنهایی که از حق ورود به روسیه محروم شدند مجبور بودند که نام و نسب خود را عوض کرده باز به روسیه بروند. 10 نفر چنین مهاجران تاجیک در روسیه بازداشت و با جرم عبور غیر قانونی مرز روسیه محکوم به زندان شدند. ماده 322 کودکس جنایتی روسیه برای چنین عمل همچون جزا تا 6 سال زندان را پیش بینی میکند. بنا به آمار اداره فدرالی زندانهای روسیه در اول سالهای 2021 در محبس‌های این کشور بیش از 7,000 زاده تاجیکستان هدای حکم کردند و بیش از 1200 مهاجر دیگر تاجیک تحت تفتیش در بازداشت قرار داشتند. بنا به آمار غیر رسمی تقریبا چهارک محبوسان تاجیک در روسیه برای ویران کردن قاعده‌های مهاجرت اساساً برای تخلف سند زندانی شدند. روز 23 یونی سال 2022 با فرمایش رکتور دانشگاه ملی تاجیکستان و در موافقه با حکومت جمهوری تاجیکستان محقق مسائل حقوق کودک قربان‌علی‌زاده نورالله شمس‌الله دکان فاکولته رشته حقوق شناسی دانشگاه ملی تاجیکستان تعیین گردید. رشته حقوق شناسی دانشگاه ملی تاجیکستان در طول 10 سالها یکی از پرنفوذترین رشته‌های تحصیلات عالی در تاجیکستان به شمار می رود و اکثر رهبران سطح اول مقامات حفظ حقوق جمهوری دستپروران امین رشته اند. نورالله قربان‌علی‌زاده تا تعیین شدنش به وظیفه دکان در دستگاه مجلس ملی یعنی امرا با رستم امامعلی کار میکرد. قربان‌علی‌زاده نورالله 17 مارس سال 1988 به دنیا آمده. سال 2005 لیسه اینترنت پرزیدنتی برای بچه‌های بالایقات شهر دوشنبه و سال 2010 رشته حقوق شناسی اون وقت دانشگاه دولتی ملی تاجیکستان با دیپلم اعلی ختم کرده است. نورالله قربان‌علی‌زاده سالهای 2010-2011 همچون لابرانت کافدرای حقوق گرجدانی، سالهای 2011-2015 اسیستنت امین کافدرا، سالهای 2015-2017 معاون دکان فاکولته حقوق شناسی، سالهای 2017-2018 در مقام سردار ریاست علم و نوآوری تکنیکی دانشگاه ملی تاجیکستان فعالیت نموده است. از سال 2018 تا سال 2020 باعث سرمتخصص ریاست حقوق دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان فعالیت نموده. از سال 2020 تا 2022 مدیر شعبه حقوق دستگاه مجلس ملی پالاتای بالای پارلمان تاجیکستان بود. مسئله های وضع حقوقی سوبیکتان حقوق گرجدانی، حقوق کودک، اطلاعات و مالکیت ذهنی از موضوعهای تحقیقاتی علمی او می باشند. او سال 2017 دسنت کافدرای حقوق گرجدانی فاکولته حقوق شناسی تعیین گردید. قربان‌علی‌زاده از فنهای حقوق گرجدانی، حقوق منزل، حقوق اویلوی و کورس مخصوص حقوق نابالغان به شاگردان درس گفته مؤلف بیش از 50 کار علمی و تحقیقاتی و علمی و متدی می باشد.
او سال 2017 عضو حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان بوده است. به امر رئیس مجلس ملی از 7 سپتامبر سال 2021 با رتبه مشاور عدلیه درجه یک سرفراز گردانیده شده است. وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی جمهوری تاجیکستان خبر داد که روز 23 میون سال 2022 معاون وزیر شاهنوزه نادری در یک ملاقات مجازی با رهبر شرکت اتریوت شهر دبی امارات متحده عرب محمود راهپیما مسئله جلب قوه کاری از تاجیکستان به شرکت مذکور را مورد محاکمه قرار داده است. بنا به اطلاع وزارت، این شرکت اتریوت با شرکت‌های معروف اتریوت جهان همکاری داشته در آن شهروندان ملت‌های گوناگون از جمله تاجیکان کار می‌کنند. رهبریت شرکت از حالت تاجیکان قناعتمند بوده آماده جلب بیشتر کارمندان از جمهوری ما میباشد. عین زمان تصمیم گرفته شده است که تا 30 نفر شهروندان تاجیکستان برای کار به صفت یاردمچی فروشنده و کارمند انبار به شرکت نامبرده سفربر کرده شوند. گفته می شود در خبر یکی از طلبات اساسی این دانستن زبان انگلیسی می باشد. اینچنین ضمن ملاقات تمام مسائل ها از جمله شرط و شرایط کاری و بود و باش کارگران تاجیک مورد بررسی قرار داده شد. در فرجام تصمیم گفته شد که جهت سفربر نمودن داوطلبان به امارات متحده عرب بین شرکت مذکور و اجنسی با کار تامین کنی در خارجه وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی شرطنامه همکاری به امضا رسانیده شد. در حال حاضر روسیه و قسما قزاقستان بازارهای اساسی برای مهاجران کاری از تاجیکستان باقی میماند. سالهای آخر شماره از مهاجران تاجیک در جستجوی کار خود را به ترکیه و کشورهای عربی و همین طور به اروپا و امریکا و کانادا و حتی به کره هم میزنند، ولی فایزشان در حجم امور قوه کاری صادراتی از تاجیکستان در مقایسه با لشکر بزرگ مهاجران تاجیک رویی روسیه و قزاقستان هنوز خیلی نوچیز است. مقامات تاجیکستان سالها باز تلاش دارند که منبع‌های نو برای ارسال قوه کاری را از کشور پیدا کنند. کمیته ایالت‌های فوق‌العاده تاجیکستان روز 24 میون سال 2022 خبر داد که اخیراً یک جوان 18 ساله جماعت دیهات لالزار نویه دنغره که به عیادت خویش و تبارش به دهه نوبنیاد جماعت دیهات 20 سالگی استقلالیت تاجیکستان نویه وخش رفته بود، هنگام آبازی در کانال نویه وخش از بی‌احتیاطی غرق شده است. بعد دریافت خبر به جای حادثه دسته مخصوص جستجو و نجات ریاست کمیته در ولایت ختلان سفر برگردید. بعد راهاندازی کارهای جستجویی نیمه دوم روز 23 میون ساعت 18:30 دقیقه جسد نامبرده 5 متر پایانتر از جای حادثه پیدا و به مقامات حفظ حقوق سپرده شد. بنا به خبر دیگر کمیته ایالت‌های فوق‌العاده، یک نورس 16 ساله هم روز 21 میون سال روان در دریای زرافشان غرق شده به هلاکت رسیده است. او ساکن دهه باغچه جماعت شینگ شهر پنجکین بوده است. سبب غرق شدنش معلوم نیست. روز 23 میون سال 2022 نجات دهندگان اختیاری از جمله ساکنان محلی جسد نابالغ را در ساحل رود زرافشان پیدا کرده به مقامات دخلدار سپردند. از اول هفته روان کمیته ایالت‌های فوق‌العاده الکی درباره دست کم 5 مورد در دریا غرق شدن شهروندان تاجیکستان خبر داده. هفته گذشته درباره غرق شدن دست کم 9 نفر خبر داده بود. بنا به آمار کمیته ایالت‌های فوق‌العاده از اول سال جاری در آب‌های تاجیکستان الکی بیش از 60 نفر از جمله بیش از 30 کودک سنشان تا 16 غرق شدند. سال گذشته در تاجیکستان 155 نفر از جمله 75 کودک غرق شده بود. وزارت کارهای داخلی تاجیکستان روز 24 میون سال 2022 از بازداشت یک نورس قبلا هم صلح شده با اتهام دزدی خبر داد. بنا به اطلاع وزارت کارهای داخلی، به شعبه وزارت کارهای داخلی یک در نویه شاه منصور با عریضه مرد 33 ساله ساکن پایتخت مراجعت نموده است که شب 20 ایون سال 2022 تقریبا ساعت 01:00 دقیقه شخصان نامعلوم با روی پنهانی از داخل افت شخصیش که در نزد بنای استقامتیش می ایستاد یک عدد شهادتنامه خدمتی و $4000 آمریکایی را دزدیده از جای حادثه غیب زدند. هنگام گذرانیدن چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا، نابالغ 17 ساله ساکن شهر دوشنبه که پیش با ماده‌های 255، 244 و 248 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان صادر شده است، همچون گمانبر در صادر نمودن جنایت دزدی دستگیر کردند. از روی این حادثه تفتیشات ادامه دارد. تماشابینان عزیز و گرامی، این بود مرور به خلاصه چند خبر مهم امروز تاجیکستان. خبر و گزارش‌های بیشتر از تاجیکستان
ва дар бораи тоҷикистону атрофи онро дар сомонаи пойгоҳи хабари бомдод дар ин нишона пайгирӣ намоед: www.bomdod.com. хуш бошед.